کی فراموش شود کابل ویرانک ما، جاده و شهر نو و آن پل لرزانک ما. با رفیقان شب مهتاب ز یادم نرود، تاب و بالا شدن تپه پغمانک ما. دلم از بیوطنی پشت خودم می سوزد، که چی بازیچه شده خاک غریبانک ما. حرص دنیا چقدر خاطره ها داد به باد، جشن آزادی و شبهای چراغانک ما. خوش هوا بود به آن شاعر حماسه سرا، تخت رستم به سر کوه سمنگانک ما. ما به این مردم دنیای گرسنه چی کنیم؟ دست هر دزد فتاده به گریبانک ما. با یک کاسه شوربا و دو سه نان فطیر، هرچی می شد به خدا عزت مهمانک ما. یاد لاندی پلو و قصه و افسانه به خیر، پته صندلی و کیف زمستانک ما. نمک خوان وطن دیدهشان کور کند، چه بگویم که شکستند نمکدانک ما. فارغ از کینه و از عقده و از درد و الم، چقدر لطف و صفا بود به دورانک ما. هر دم از کوه خرابات صدا بود بلند، از همه نغمه سرایان غزلخوانک ما. دشمنان خاک مرا زیر و زبر کرد، ولی یک دل دوست نیامد به پرسانک ما. میله های گل نارنج ز یادم نرود، ساز و آواز به هر گوشه لغمانک ما. فرش از لاله و گل بود ز خیرات بهار، کوه گک در رگک و دشت و بیابانک ما. میله ها بود به هر باغ و به هر عید و برات، غرقه و بابر و استالف و پروانک ما. من ندانم که در آن آتش بیدار چه سوخت خانه و کوچه و پس کوچه و دالانک ما. سخن از خامه کهزاد به افسانه کشید، غزلش غوره به دل ماند به دیوانک ما. غزلش غوره به دل ماند